سلام، میخوام یکی از مهارت‌های زندگی رو باهاتون در میون بذارم. یه مهارتی که همه ما داریم کم و بیش، شاید فقط لازم باشه که یه کمی بیشتر بهش توجه کنیم و بیشتر ازش استفاده کنیم. ولی قبل از اینکه این قضیه رو بهتون بگم، بذارین یه خاطره تعریف کنم. تابستون پارسال یکی از دوستای ما یه برنامه خارج از شهر 2-3 روزه گذاشت. یه برنامه در واقع رفتن به خارج شهر بود. ایشون خودش زحمت کشید، جا رو رزرو کرد، برنامه رو به همه داد، نقشه رفتن و برگشتن، حتی یه برنامه‌ای گذاشت که ما اون 2-3 روزی که اونجا هستیم وقتمون رو پر بکنیم. خیلی برنامه خوبی بود، جاتون خالی بود. وقتی که رسیدیم شبش، بچه‌ها خبر دادن که از اتفاق همین فردا تولد همین دوستیه که همه این برنامه‌ها رو برای ما پیاده کرده. خب ما خبر نداشتیم، ولی اونایی که خبر داشتن به اونایی که خبر نداشتن گفتن و دور آتیش نشسته بودیم و وقت خیلی خوبی بود و خوش میگذشت. یکی از بچه ها پیشنهاد کرد که حالا که همه جمع هستیم و این برنامه به این خوبی و قشنگی داره اجرا میشه، بیاییم و تشکر و قدردانیمون رو از دوستمون بهش بگیم، نه فقط بابت این برنامه، بلکه کلن هر چیز مثبتی به ذهنمون میرسه در موردش همونجا توی جمع مطرح کنیم. خیلی پیشنهاد جالبی بود. بچه ها شروع کردن یکی یکی صحبت کردن، یک نفر دو نفر، و تمام بچه‌ای که دور آتیش بودیم یکی یکی اینو گفتن. اونجا یه چیزی توجه من جلب کرد به خودش، و اون این بود که بچه‌ها وقتی صحبت می‌کردن در مورد این دوست ما، یه چیز مثبتی رو می‌گفتن، ولی اونو با اما و اگر قاطی می‌کردن. خوبه که مثلا به این شکل: اگه این کارو بکنیم بهتره، ایشون این جنبش خیلی خوبه، ولی فلان و فلان و فلان هم هست. خب همه ما می‌دونیم چیزای مثبت و منفی به هر حال داریم و اطرافیانم میبینن، ولی اونجا برنامه این بود که ما فقط چیزای مثبت رو ببینیم و چیزای مثبت رو بگیم، ولی هیچ کدوم از ما یا ندیده بودیم به طور کامل، یا نمیتونستیم ابراز کنیم. این مهارت رو شاید ما نداشتیم که قدردانیمون و تشکرمون رو از این برنامه و از کل وجود دوستمون ابراز کنیم. اینجا بود که من به نظرم رسید که مهارت قدردانی کردن واقعا مهارت مهمیه و مهارت بسیار مثبتی تو زندگیه. وقتی که ما تشکرمون و قدردانیمون رو از اطرافیانمون و از کل زندگی میبینیم و ابراز میکنیم. میدونید قدردانی مثل یک غذای روح میمونه، یک غذای خوشمزه برای روح. چطور ما دوست داریم دوستامون رو دعوت کنیم بیان خونه ما و مهمونشون کنیم به یک غذای خوب، به همون شکل هم میتونیم دوستان و اطرافیانمون رو مهمون کنیم به یه غذای مقوی برای روح، که این غذای مقوی همون تشکر و قدردانیه. این مهارت دیدن چیزای مثبت و بعد ابراز کردنش بسیار میتونه تأثیر خوبی تو زندگی ما داشته باشه. شاید ما چشامونو تربیت کردیم که فقط چیزای منفی رو ببینه، و خب میتونیم اینو تغییر بدیم و تربیتش کنیم که چیزای مثبت رو ببینه، و بعد تربیت کنیم خودمون رو که چیزای مثبت رو ابراز بکنیم، چه در مورد اطرافیانمون، چه در مورد کل زندگی. در این مورد بیشتر صحبت کنیم. ممنونم از شما.